سلام بهترین، امیدوارم که عالی باشین. من داید ناصری فرد هستم. خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگر سری ویدیوهای کانال یوتیوب من. 7 سپتامبر مایکروسافت یک آسیب پذیری زیروده‌ای رو شناسایی کرد با CVE 2021-40444. توی این ویدیو میخوام این CV رو آنالیزش بکنم، فایل های مربوطش رو ریورس بکنم و در نهایت نشون بدم که چجوری میتونید از خود اکسپلویتش استفاده میکنم. من تمامی فایل هایی که توی این ویدیو استفاده میکنم رو توی گیت هاب خودم هم گذاشتم. این فایل ها پابلیکلی هم اویلیبل هستن. از سایت مالور بازار هم میتونید فایل های مرتبط با این آسیب پذیری رو دانلودش بکنید. خب یک فایلی وجود داره به اسم core.docx. من این فایل رو بازش میکنم. یه همچین فایلی هست و بریم که این فایل رو ریورسش بکنیم. خب طبق روال همیشگی از ابزار OLED BBA استفاده میکنم برای اینکه متوجه بشم چه ماکرویی در این فایل وجود داره بدون اینکه اون فایل رو بازش بکنم. همونجور که میبینید هیچ ماکرویی در این فایل وجود نداره، چون این فایل مخرب نیست و از آسیب پذیری با CVE 2021-40444 استفاده میکنه و بریم تحلیلش بکنیم. همونجوری که توی ویدیو Reversing Malicious Office Document فایل پاورپوینت هم نشون دادیم، داکیومنت های آفیس فایل های زیپ هستن. شما میتونید اونها رو آنزیپش بکنید. این فولدر ذخیره‌اش بکنم. بریم که فایل ها و فولدر هاش رو بررسی بکنیم. 3 تا فولدر وجود داره: docprops, underline rails و board. چون من این فایل رو قبلا آنالیزش کردم، مستقیما میرم توی فولدر board ls میگیرم و میرم توی فولدر underline rails. یک فایلی وجود داره به اسم document.xml.rails. من این رو با سابلاین بازش میکنم. خب یک سری دیفینیشن ها و لود عکس وجود داره و یک آبجکتی وجود داره به اسم تارگت که با از فرمت HTML یک لینکی داره اشاره میکنه و خب یه پارامتر دیگه به اسم XUST دوباره به همون لینک داره اشاره میکنه. اینا جزء اکسپلویت هستن. تارگت مودمون هم اکسترنال و چیزی که اینجا مشکوک هست این دامنه hidusi.com/ یه چیزی /site.html هست. بریم این فایل رو بررسیش بکنیم ببینیم که این فایل چی هست. خب این یه فایل HTML هست که توش از کد جاوا اسکریپت استفاده شده، با IE 11 کامپتیبل هست. یک آرایه وجود داره که اینجا از یک سری استرینگ استفاده کرده، یک آرایه حاوی استرینگ ها. اینجا خب اینجا یک همون دامنه وجود داره منتها فایل ministry.cab، XML HTTP request، بعد championship.inf، HTML element، یه سری استرینگ ها iframe، SSI اینجا وجود داره. بعد کد obfuscate هست، یک تابع وجود داره. نمیدونم دقیقا این تابع داره چی کار میکنه چون obfuscate هست و برای اینکه متوجه بشیم داره چی کار میکنه باید دیباگش بکنیم. بعد پایینتر یه سری آرگومنت به عنوان ورودی وجود داره. در واقع بهتر بگم فانکشنی وجود داره که یک سری آرگومنت رو به عنوان ورودی میگیره، یک سری محاسباتی رو داره انجام میده و اگر تایپ این با تایپ این یکسان بود تایپ کاستینگ داره انجام میده، بریک میشه، در غیر این صورت یه چیزی داره پوش میشه و بعدش یه چیزی شیفت میشه. پایینتر که میام کد همچنان obfuscate هست، از ActiveX Object استفاده کرده. بعد خب کد مبهم است. بریم این رو
یه کوچولو دیباگش بکنیم. خب inspect element source pretty print. خب من یه بریک پوینت اینجا میذارم و اجراش میکنم. اجراش که میکنم، خب این تابع استرینگ های آرایه رو میگیره. اینا استرینگ های آرایه هستن. بعد این استرینگ های آرایه رو میگیره، اونا رو تو بقیه کد داره استفاده میکنه. اینجا هم یه بریک پوینت بذاریم. اجراش بکنیم. خب این چی میگه؟ میگه اگر تایپکست این با تایپکست این برابر بود، بریک کن، در غیر این صورت یه چیزی رو پوش کن، یه چیزی رو شیفت کن. ببینید من این رو در نظر میگیرم. المنت 16 ما بادیه. یک بار دیگه اجراش میکنم و المنت 15 شد بادی. این داره میوتیشن انجام میده و المنت های موجود توی آرایه رو یک واحد داره شیفت میده. یعنی اگه من دوباره این رو اجراش بکنم، بادی میشه 14. یعنی در واقع المنت هایی که توی آرایه وجود دارن اینها رو پوش میکنه، یک واحد شیفت میکنه. خب پایینتر اینجا هم بریک پوینت بذاریم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب این کجا رفت؟ بادی شد 64، المنت 64. این داره میوتیشن رو انجام میده و چیزی که متوجه شدم، چون این ثابت شد، یه بار دیگه اجراش بکنیم. خب اینا این المنت ها ثابت موندن جای خودشون، یعنی 64 بادی سفت ورژنه و این استرینگ صحیح توی آرایه هست. خب یعنی اینا استرینگ های کارکت توی آرایه هستن. قبلا خب جاشون صحیح نبود، شیفت میداد و این استرینگ صحیحمون توی آرایه هست. خب بریم این رو دیافوسکیت بکنیم. من از اسکریپتی که تو گیت هاب پیداش کردم استفاده میکنم برای دیافوسکیت کردن. از اینجا یه اسکریپت خوب پیدا کردم که میتونیم این کد رو دیافوسکیتش بکنیم. پایتون desktop diafuscate.py فایل site.html میگه که وجود نداره. ببینیم که اینجا خب site.html وجود داره. این کد پایتونی هست که برای دیافوسکیت نوشته شده. این همون آرایه‌ای هستش که ابتدای کد دیدیم، حاوی استرینگ هست. این آرایه میوتیشن روش انجام نشده. آرایه‌ای که after mutation perform، آرایه صحیحمون اینه، یعنی استرینگ ها توی جای درست قرار دارن. بعد از اینکه میوتیشن انجام میشه اینه. بعدش میاد فایل site.html رو بازش میکنه، یه سری اسکریپت هایی رو انجام میده. بعد آرگومنت ها رو با اون استرینگ های آرایه، با اون استرینگ های صحیحی که توی آرایه وجود داره بعد از میوتیشن داره ریپلیس میکنه. اینجا هم یک سری عملگرها رو با nothing، یعنی هیچ چیزی داره ریپلیس میکنه و در انتها فایلی که
جنریت میشه exploit the application.html هست. خب این رو ببندیم. site.html وجود داره، پس چرا پیداش نمیکنه؟ python obfuscate.py الان اوکی شد. الان اوکی شد. ls که بگیریم با سابلایم exploit underline این فایل خروجی ماست، این deobfuscate هست. کد رو بخونیم. این همون استرینگ های توی آرایه هستش که میوتیشن انجام نشده. بعد همچنان این قسمتی از کد obfuscate هست. اینو که متوجه شدیم دقیقا داره چیکار میکنه. اینجا داره میوتیشن انجام میشه، المنت های داخل آرایه پوش میشه و شیفت میشه تا اون آرایه حاوی استرینگ های کارکت به دست بیاد. بعد document create element. اینجا اینا نمیدونم چیه، ولی اینجا داره از یک آبجکت از داکیومنت خود جاوا اسکریپت داره ایجاد میکنه. بعد یک create element رو داره ایجاد میکنه. برای اینکه یک element رو در صفحه HTML اضافه بکنه create element رو داره ایجاد میکنه و از پروتوتایپ استفاده کرده. دلیل اینکه از پروتوتایپ استفاده کرده نمیدونم چیه، چون document.create element با document.prototype.create element هیچ فرق نمیکنه، هر دو تاشون true برمیگردونن، ولی این اومده از پروتوتایپ استفاده کرده. بعد از append child استفاده میشه برای اینکه element رو توی صفحه HTML اضافه بکنه و بعدش یک آبجکت iframe رو درست کرده برای اینکه کاربر ارجاع داده نشه به اون URL. آبجکت iframe رو ایجاد کرده و اینجا هم آبجکت iframe رو داره کامل ترش میکنه. اینجا از ActiveX آبجکت استفاده کرده داخل فایل HTML فایل و اینجا این آرگومنت رو یا این وریبل رو مقدارش رو پی قرار میده. بعدش اینا obfuscate هستن. بعد یک اسکریپت رو باز میکنه، ActiveX آبجکت رو داره استفاده میکنه توی فایل HTML. دوباره همون کارها رو داره تکرار میکنه و اینجا هم یک وریبل درست کرده که سی رو ریخته داخلش و اینجا ال رو. اینا CPL هست. CPL ها فایل های DLL هستند که در نهایت این فایل اجرا میشن، یعنی هر کدوم از این آبجکت ها رو با CPL ریپلیس کرده. حالا توضیحات کاملترش رو جلوتر بهتون میگم. اینجا یک سری اتریبیوت ست کرده، گفته که کد بیسش دقیقاً چیزی که قرار اجرا بشه. بعد یه اتریبیوت دیگه ست کرده، کلاس آیدیش اینه. این مشخصه یونیکیه که همون ولیویه که توی ساب کی توی رجیستری برای کام کلاس آبجکت ورد این رو استفاده میکنیم و این مشخصه یونیک فکر کنم ورد هست. بعد یه سری اسکریپت لوکیشن که این رو با 1 2 3 داره ریپلیس میکنه. بعد یک سری لوکیشن ها championship.inf دوباره یک سری لوکیشن ها نمیدونم حالا فرقشون چیه. آها اینجا احتمالا چون نمیدونسته که این فایل کجا میشینه داره از لوکیشن های مختلفی استفاده میکنه. بعد
من یک فایلی رو توی گیت هاب پیدا کردم که اومده این کد رو یه خورده کلیرش کرده، تمیزترش کرده. اون کد رو بخونیم. اینا رو که توضیح دادم چی هست. بعد then برای create element استفاده میشه. اینجا then برای create element استفاده شده. با استفاده از then میاد object iframe رو درستش میکنه و میشه رنج ما. بعد اینجا اومده اون تکمیل ترش کرده. بعد اینجا از ActiveX استفاده کرده. بعد حالا اینجا دوباره رنج کانتنت داکیومنت اوپن کلوزش کرده. بعد یک آبجکتی به اسم مپد آبجکت رو ایجاد کرده. اومده تگ اسکریپت رو بازش کرده. آبجکت ActiveX رو استفاده کرده توی فایل HTML. اینجا از توکن تایپ استفاده کرده و از ActiveX آبجکت استفاده کرده توی فایل HTML به خاطر این کد مخربش رو لود بکنه. بعد اومده XML HTTP ریکوست رو ریخته توی ایرورز. بعد درخواست AJAX رو ایجاد کرده و Directive Processors ایرور اومده درخواست AJAX رو اوپن کرده، سند کرده و set time off براش ست کرده. بعد این میگه که به کجا درخواست بدم. دقیقا معادل XHR open هست، XML HTTP request.open هست. بعدش اومده مدل فکر میکنم توکن تایپ هست. اومده از این طریق اومده درخواستای AJAX رو توی بادی رایتش کرده. بعد اومده مدل اسکریپت داکیومنت رو ایجاد کرده، نوعش آبجکت هست. بعد اومده ست اتریبیوت کرده، اینا رو هم دیدین. بعد اومده مقدار این رو ریخته داخل این. بعد یک اسکریپت پاس کرده تگ لوکیشن و CPL ریپلیس کرده با CPL.txt. یعنی هر کدوم از اون آرگومنت ها رو ریپلیس کرده با CPL. یه توضیح در مورد CPL بدم. CPL فایل های DLL هستن که به عنوان آیتم کنترل پنل شناسایی میشن. برای اینکه ویندوز بتونه فایل های CPL رو به عنوان آیتم های کنترل پنل دیتکتشون بکنه، اینا نیاز دارن که تابع CPL اپلت رو اکسپورت بکنن که احتمالاً توی اکسپورت اصلیش این رو اکسپورتش کرده. بعد این فایل DLL کامپایل میشه، ریلینگ میشه به .cpl و این CPL کد نهایی هستش که اجرا میشه. این CPL ها مسیر دارن. اینو دقیقاً ببین اینجا داره کالکولیت اجرا میشه. calc.inf. این CPL ها مسیر دارن. CPL ها رو هم از طریق run32.exe میشه اجراش کرد، هم از طریق control.exe مستقیما دستور control.exe و این مسیر. و توی run32.dll هم باید مثلا shell 32.dll یا مثلا control run dll اینا رو اجرا بکنه و این مسیر رو هم باید مشخص بکنیم که دقیقاً کدوم فایل DLL باید اجرا بشه. خب چیزی که حالا متوجه شدم از این آسیب پذیری، اگر بخوام جمع‌بندیش بکنم، ببینید موقعی که شما داکیومنت آفیس رو بازش میکنید از طریق کامپوننت MS-HTML این آدرس باز میشه و به عنوان تمپلیت ورد لود میشه. بعد این آدرسه از طریق یعنی این MS-HTML میاد آبجکت این آدرس رو، این تمپلیت ورد رو پاس میده به آبجکت ActiveX. آبجکت ActiveX میاد از طریق این آدرس
فایل ministry.cab رو دانلود میکنه، بعد اون اکسترکتش میکنه و میشه این همون فایل CPL هست که فایل های DLL هستن که در نهایت این کد داره روی سیستم اجرا میشه. خب بریم اکسپلویتش بکنیم، ببینیم که چجوری میتونیم اکسپلویتش بکنیم. من از این exploit.py از این کد استفاده میکنم برای اکسپلویت کردنش. اینجا هم توضیحاتش رو داده که میگه باید الکپ رو اول اینستالش بکنید، بعد این دستور استفاده بکنید برای اکسپلویت کردن، بعد سرور رو ستاپ بکنید که داکیومنت آفیس جنریت بشه، بعد اون رو به کاربر میدید، روش کلیک میکنه. بعد از اینکه کلیک کرد آبجکت ActiveX از طریق آبجکت ActiveX اون فایل .cab دانلود میشه، اکسترکت میشه INI و در نهایت اون INI داره اجرا میشه که فایل DLL هست. بریم اکسپلویتش بکنیم. خب Python 3 exploit.py generate test calc.dll بعد آدرس IP خودمون، خب پیلود میگه که ما اجازه بدید ببینم دانلودش کردم. آره بریم داخل این کوشه و این دستور رو اجراش بکنیم. اینجا میگه که malicious CAB file generate شد، updating information on HTML exploit, malicious word document payload generated at تو این مسیر فایل document office generate شد، malicious CAB file generated at srv word.cap این فایلیه که داره دانلود میشه از طریق ActiveX control، بعدش اکسترکت میشه و بعدش اجرا میشه. اگر من داخل پوشه srv برم، اینجا فایل های کپ CAB جنریت شده و این هم داکیومنت مخرب ماست. خب من دستور بعدی رو هم اجرا بکنم. برای اینکه سرور رو ستاپ بکنم سرورمون ستاپ شد. بریم که این فایل رو اجراش بکنیم. گوشه out خب اینجا من یه بار جنریتش کردم، این رو آپلودش کنیم، ترانسفرش کنیم، اینجا بازش میکنم. قاعدتا باید کلکولیتور ران بشه و ران شد و این هم اکسپلویت این آسیب پذیری. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. با توجه به الگوریتم یوتیوب لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. نظراتتون برام کامنت بکنید. اگر از این ویدیو لذت بردید پس تو ویدیوهای بعدی میبینمتون. در پناه ایزد منان شاد و سربلند باشید.